سرخط مهمترین ها. خواست کشورهای اروپایی و امریکا از امارت اسلامی، کشورهای غربی ادامه کمک ها به افغانستان را وابسته به عمل کرده امارت اسلامی می دانند. ما خواهانی هستیم که مسائل بشری از مسائل سیاسی جدا باشه. بگو آقای کامیسه منو ببخش. آقای کامیسه منو ببخش. او فیلم گونه دیگه بزرم. شکنجه و تحقیر مهاجران افغانستان در ایران. خواست سازمان عفو بین الملل. جامعه جهانی باید به وضعیت مهاجران افغان در ایران رسیدگی کند. نپر زیاده، اردوگاه پوره، نان نمیته، لاخره عذاب است، چیکار کنیم؟ سومین انفجار در کابل در 10 روز پسین. انفجار امروز در ناحیه 10 کابل، 1 زخمی بر جا گذاشت. و برگزاری مراسم حج. این مراسم امسال با حضور 1 میلیون تن برگزار خواهد شد. وقت بر شما بخیر. بیننده مهمترین های این ساعت خبری از 1 با من ادریس فاروقی هستید. نمایندگان امریکا و کشورهای اروپایی در نشست در مورد وضعیت کنونی افغانستان گفتند که عادی سازی روابط و ادامه کمک ها به عملکرد امارت اسلامی بستگی دارد. آنان در اعلامیه مشترک از حکومت تازه افغانستان خواستند که مانع ارائه کمک های بشردوستانه نشود و به گونه فوری ممنوعیت آموزش دختران دوره متوسطه و لیسه را لغو کند. در بخش از این اعلامیه مشارکت معنادار زنان، گروه‌های مذهبی و اقلیت‌ها در یک روند سیاسی فراگیر در افغانستان مهم خوانده شده و بر ایجاد یک دولت فراگیر تاکید شده است. اسدالله حکیمی گزارش می‌دهد. نشست کشورهای اروپایی و آمریکا در مورد افغانستان. این نشست که هفته گذشته در بروکسل برگزار شده است، نمایندگان ویژه آمریکا، بریتانیا، فرانسه، آلمان، ایتالیا، نروژ، سازمان ملل، بانک جهانی و یونیسف در آن شرکت داشتند. آنان در اعلامیه مشترک گفتند که ادامه کمک‌ها به افغانستان بستگی به عملی سازی تعهدات امارت اسلامی در قبال مردم افغانستان و جامعه جهانی دارد. توماس نیکلسون نماینده ویژه اتحادیه اروپا گفته که آنان تصمیم بسته‌ماندن مکتب‌های دخترانه را نکوهش کرده و آن را در تضاد با تضمین‌های امارت اسلامی خواندند. بر این تاکید شد که هر شهروند افغان در تمام ولایت‌های کشور صرف نظر از جنسیت حق برابر برای تحصیل در تمام سطح‌ها را دارد. خواستار بازنگری در مورد اجازه ندادن تحصیل برای دختران بالاتر از صنف 6 شدیم و تاکید کردیم که ادامه کمک‌های جهانی در کنار رعایت موردهای دیگر به بازگشایی مکتب‌های دخترانه در تمام سطح‌ها بستگی دارد. حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین کشور هم بار دیگر از امارت اسلامی خواسته تا مکتب‌های دخترانه را بازگشایی کند. برای حکومت کردن و سیاست کردن در افغانستان یک راه و یک گزینه وجود دارد و او عبارت از پذیرفتن تمام ارزش‌های حقوق بشری، آزادی‌های شهروندی و اساسی مردم افغانستان و هماهنگ ساختن خود با تمام ارزش‌ها و پرنسپ‌های بین‌المللی است. کشورهای غربی همچنان گفتند که روند سیاسی فراگیر و معتبر در افغانستان با مشارکت معنادار زنان و گروه‌های مذهبی و اقلیت‌ها مهم است و آنان بر ایجاد حکومت فراگیر تاکید کردند. بر بنیاد اعلامیه امارت اسلامی با رهبران سیاسی که سبب فراگیر شدن نظام و رعایت حقوق شهروندان افغانستان شود ضروری است. اعلامیه آمریکا و کشورهای اروپایی که تمویل کنندگان عمده افغانستان حکومت در کابل جدی گرفته شود، بخاطر که چیزی که در اینجا میگن تاثیرش در تمام مردم افغانستان است. مسائل حقوق بشر اینجا مهم تلقی شده، به هر صورت گزارشگر شورای حقوق بشر هم تعیین شده و او هم قبول کنه. افزون بر این، امریکا و کشورهای اروپایی با انتقاد از محدودیت آزادی عقیده و بیان به ویژه سرکوب رسانه ها، از اعمال محدودیت ها بر خبرنگاران و بازداشت های ناعادلانه ابراز نگرانی کردند.
در شرایطی که چرخش اقتصادی در کشور مثل افغانستان کاملا از حرکت باز مانده باشه و امیدواری هم بر این وجود نداشته باشه که در کوتاه مدت میتونیم دوباره این چرخ را مثل قبل به حرکت در بیاریم، تنها گزینه که میتوان با آن چشم دوخت جلب کمک خارجی است. مطمئنا که سطح کمک خارجی دوام آن بستگی دارد به چگونگی برخورد اقتصادی و چگونگی پذیرش خواستای جهان از سوی امارت اسلامی. نیاز است که حکومت امارت اسلامی با فراهم نمودن فضای اعتماد و اطمینان و با بکارگیری از سیاست‌های درست اقتصادی جهان را خانه بسازد که میتونه مدیریت فقر را به گونه احسن به پیش ببره و در این بخش سودمندی و کارآمدی لازم به خرج میده. در بخش از اعلامیه بر اهمیت دسترسی همه نیازمندان به کمک در افغانستان تاکید شده و خواستار رفع هر گونه مانع بر سر ارائه کمک‌های بشردوستانه شدند. امارت اسلامی اما میگوید که کمک‌های بشری باید از مسئله‌های سیاسی جدا باشد و این کمک‌ها بدون قید و شرط ادامه یابد. مردم افغانستان کمک‌های بشری را می‌خواهند که بدون قید و شرط باشد و واقعاً بشری و از عاطفه بشری برخواسته باشد. و ما خواهانی ازی هستیم که مسائل بشری از مسائل سیاسی جدا باشد. پس از روی کار آمدن امارت اسلامی، افغانستان با بحران اقتصادی روبرو شد. آگاهان به این باورند که تحریم‌های جهانی و افزایش بیکاری در کشور از دلیل‌های این چالش به شمار می‌رود. سازمان عفو بین الملل از جامعه جهانی خواسته تا به وضعیت مهاجران افغان در ایران رسیدگی کند. این سازمان گفته که افغان‌هایی که به ایران رفتند با انواع تبعیض، بدرفتاری و خشونت روبرو هستند. همزمان با پخش گزارش ها و نشر نوارهای دیداری در شبکه های اجتماعی در مورد بدرفتاری ها از سوی کشور ایران با مهاجران افغانستان، وزارت خارجه در واکنش به این گزارش ها شمار از مسئولان سفارت ایران را در کابل اعزار کرد. گزارش از سهیلا یوسفی. بگو آقای کام بیسم منو ببر. آقای کام بیسم منو ببر. او بر من گونه دیگه بزر من ببر. در چند روز پس این نوارهای دیداری گوناگون از بدرفتاری، شکنجه و تجاوز جنسی بر مهاجران افغانستان در شبکه‌های اجتماعی دست به دست می‌شوند. مسئله‌ای که واکنش‌های شمار زیاد از کاربران شبکه‌های اجتماعی را نیز به همراه داشته است. موردی که حتی سازمان عفو بین الملل از جامعه جهانی خواسته تا به وضعیت مهاجران افغان در ایران رسیدگی کند. این سازمان میگوید که افغان‌هایی که به ایران رفتند با انواع تبعیض، بدرفتاری و خشونت روبرو هستند. با ورود بی‌سابقه جمعیت عظیم از مهاجرین به ایران، طبعا ممکن است تنش‌های اتفاق بیفتد که این موضوع می‌طلبد به جای برخورد احساساتی به راه حل آن توجه جدی کرد و در این زمینه گام‌های بزرگتری برداشت. با این حال وزارت مهاجران و برگشت کنندگان هم از اخراج اجباری هزاران شهروند افغانستان از ایران خبر می‌دهد. وزارت مهاجران و برگشت کنندگان می‌گوید که تنها در یک روز بیش از 2200 مهاجر افغان از ایران به گونه اجباری به افغانستان برگشتانده شدند. در همین حال پناهجویان افغان که دوباره به کشور برگشتانده شده از آنچه که برخورد نادرست با آنان انجام شده به شدت انتقاد دارند. باز دیگه در اردوگاه عذاب است، بالاخره اصلا جایی نیست. نفر زیاد است، اردوگاه پر است، نان نمیته. بالاخره عذاب است. چیکار کنیم؟ کار نیست در وطن. غریبی نیست، مجبور هستیم. مجبور نباشیم کسی وطن ایلا گده نمیره. با مردم هایی که مثلا بیگانه هستند، دیگه خشونت میکنند در برابر مهاجرین افغان و آنها را پناهندگی نمیتن و کسب کار در کشور خود نمیتن و اجازه دخول در کشورشان نمیتن. دیگه ما دولت خود که دولت کنونی از امارت اسلامی این تقاضا داریم، این آرزوی ماست که بر جوانایی که در کشور هستن کار برشان فراهم کنه. شمار از این جوانان میگویند که به دلیل نبود کار، فقر و افزایش چالش‌های اقتصادی با پذیرفتن هزاران خطر راه مهاجرت را در پیش گرفتند. اکنون که دوباره به کشور بازگشتانده شدند، از آینده ناروشن و بی‌سرنوشتیشان شکایت دارند. اینجا دیگه اینجا کار نبود، دیگه افغانستان مجبور شدیم بریم اونجا به خاطر کار. کشور بیکاری است، کاربار نیست، روزگار نیست، کلش به وظیفه است، کلش بیکار است. اینجا کلش میره به ایران، میره به ایران پس رد مرز میکنه. چقدر مردم افغانستان که میره هر شب مثال در این وقتا 100 موتر 80 موتر مسافربری میره به مرز اعلام میکنه، اموجا میره پس رد مرز میکنه. اینجا این همی کار است که مردم خیلی بتش جگرخون است، خیلی مفلس است، خیلی در بدری است. مردم مجبور میشن
هر کدام که زحمت کشیده تکلیف کشیده فعلا در شرایط بد وضعیت یا میره ایران یا میره ترکیه میره در کشتن در مردن در همه کارهای خود دادن. از سوی هم امارت اسلامی از مقامهای ایرانی خواستار برخورد اسلامی بر بنیاد حسن روابط همسایه‌داری با مهاجران افغان شدند و تأکید دارد که در تلاش فراهمسازی زمینه کاری بیشتر برای جوانانند. ما توقع ما این هست که کشور ایران و مسئولین کشور ایران با افغانهایی که میزبانی خوب در سالهای گذشته کرده او را ادامه بدهند و روی حسن همجواری و برادری و مسلمانی که مشترکات با هم داریم زمولی هست با افغانهای برخورد خوب صورت بگیرد تا زمانی که اونا به دل خود به کشور خود برمیگردند. این در حال است که پیش از این وزارت خارجه نیز در واکنش به برخورد نادرست با مهاجران افغان در ایران شمار از مسئولان سفارت این کشور را در کابل احضار کرد. وزارت خارجه میگوید که در دیدار با مسئولان سفارت ایران نگرانی ها را در مورد وضعیت مهاجران افغانستان در ایران با آنان شریک ساختند. در پی یک انفجار در کابل یک نیروی امارت اسلامی زخمی شده است. سخنگوی وزارت داخله میگوید که این انفجار پیش از چهار امروز در ساحه سلیم کاروان از مربوطات ناحیه دهم امنیتی شهر کابل رخ داده. وزارت داخله گفته که این رویداد ناشی از انفجار ماین کنار جاده‌ای بوده که در پایان یک تن از نیروهای امارت اسلامی زخمی شده است. مسئولیت این انفجار را تا کنون کسی و یا گروه نپذیرفته است. هفته گذشته نیز یک انفجار در سرای شاهزاده و انفجار دیگر در مسجد پل خشتی کابل رخ داد که یک کشته و ده ها زخمی بر جای گذاشت. بانک جهانی میگوید که پس از بحران سیاسی اخیر در افغانستان فعالیت های اقتصادی در این کشور به شدت آسیب دیده و بخش سکتور خصوصی متاثر شده است. بر بنیاد یک گزارش بانک جهانی پس از ماه آگست سال 2021 میلادی در افغانستان از هر سه فعالیت تجارتی یکی آن به گونه موقتی متوقف شده است. این گزارش بانک جهانی که به اساس یک نظرسنجی آماده شده نشان می‌دهد که آسیب بیشتر را کسانی متقبل شدند که کاروبار کوچک داشتند. اسدالله حکیمی گزارش می‌دهد. تأثیر بحران سیاسی بر سکتور خصوصی در افغانستان. بانک جهانی در گزارش میگوید که بحران سیاسی در افغانستان سکتور خصوصی را به شدت آسیب زده است. بر بنیاد سروی این نهاد از هر سه تجارت پیشه در افغانستان یکی آن گفته که پس از تحولات سیاسی پسین کارش را به طور موقت متوقف کرده است. بر اساس نظرسنجی 38% شرکت های کوچک، 35% شرکت های متوسط و 25% شرکت های بزرگ به طور موقت از فعالیت های خود باز ماندند. عضوهای بخش خصوصی نیز نظرسنجی اخیر بانک جهانی را واقعی می‌دانند. که چیرې تحریم نوی مو راکړه ورکړه د نړیوالو سره وکولای شو، خپل خام مواد وارد کړای شو، نو خو کار شروع کیږي. په دې کې زیاته ملامتیا د خپل هم دغه نړیوال بانک ته، همدغه نړیوال بانک زموږ پیسې د خام موادو دپاره بهر ته نشوي لیږلی، تر اوسه پورې هم نشوي لیکلی، شتمنۍ د افغانستان کنګل کړی، د سویپ سیستم یې ورباندې بند کړی. دغه وجې وې چې دا اقتصاد زموږ خراب شو. وزارت مالیه اما با این گزارش مخالفت کرده و به صحت بودن آن تردید دارد. مقام‌های وزارت مالیه میگویند که فعالیت‌های اقتصادی در کشور نسبت به چند ماه گذشته گسترش یافته است و همچنان روز به روز افغانستان در حال توسعه اقتصادی است. در ریپورت سوقوالی دی چې دا څومره سوقه دی، څومره دقیق دی او بل هغه موجوده مشکلات دی. عموما د نړیوالو دغسې ریپورټونه چې موږ وینو، مخکې د ګالوپ اوس د نړیوال بانک یا د نورو ادارو د پاکسورو کې مبالغه خورا ډیره کړي. بانک جهانی همچنان به بیکاری پس از 15 ماه آگست سال گذشته اشاره کرده و گفته که شرکت ها در افغانستان بیش از نصف از کارمندان خود را اخراج کرده که اکثر آنها زنان می باشند. روند توزیع گذرنامه برای متقاضیان در کابل از سر گرفته شد. مسئولان ریاست پاسپورت میگویند متقاضیان می توانند تنها به گونه برخط یا آنلاین برای اخذ گذرنامه درخواست کنند. مسئولان ریاست می افزایند روزانه در جریان ماه رمضان به تعداد 2000 و پس از ماه رمضان به تعداد 3000 گذرنامه از طریق آنلاین برای متقاضیان توزیع خواهد شد. مسئولان امارت اسلامی
توقف در کار ریاست پاسپورت را چالش‌های فنی و بلند بردن ظرفیت‌های فنی و بشری عنوان می‌کنند. در این مورد گزارش از بشیر احمد شیرزاد. اثرگیری روند توزیع گذرنامه از طریق برخط یا آنلاین. مسئولان ریاست پاسپورت از آغاز مجدد روند توزیع گذرنامه از طریق برخط یا آنلاین برای متقاضیان در کابل خبر می‌دهند. با تفاوت اینکه این بار از سراسر کشور متقاضیان می‌توانند در پایتخت گذرنامه به دست بیاورند. مسئولان ریاست پاسپورت میگویند متقاضیانی که با درخواست کاغذی به این ریاست مراجعه کنند به درخواست‌هایشان رسیدگی نخواهد شد. نند حمل شلمد الدین ورستبه طول هوادوال کولی شي چې پاسپورت د پاره انلاین ثبتنام وکړي. نو له ټولو هوادوالو نه غوښتنه کوو چې قلمي عریضو باندې پاسپورت ریاست ته مراجعه ونه کړي. که څوک هم مراجعه وکړي کارونه نو اجرا کیږي. به گفته ریاست عمومی پاسپورت در جریان ماه رمضان روزانه 2000 گذرنامه توزیع خواهد شد، اما پس از ماه رمضان این رقم به 3000 جلد افزایش خواهد یافت. منگ روزانه 2000 تعداد پوری کسانو ته اجرا کولی شو چې د رمضان المبارک د میاشتې په تیریدو سره به دا تعداد دا ارقام 3000 ته پورته شي. نو ټول هیوادوال له ولایاتو هم کولی شي چې مرکز ته مراجعه وکړي او آنلاین ثبتنام وکړي. نو له ټولو هیوادوالو نه تقاضا کوو چې اشد ضرورت نه لري سایت ته مراجعه ونکړي، ثبتنام ونکړي، هغه کسانو ته ولایت ورکړي چې هغوی عاجل مریض لري او ضرورتونه لري، هغه کسانو ته ولایت ورکړي. با این حال مسئولان امارت اسلامی متوقف شدن پیهم روند توزیع گذرنامه را چالش های فنی و بلند بردن ظرفیت های بشری عنوان می کنند. مشکلات دیگر خو وجود نداره، ولی در تمام این گونه موارد سکتگی هایی که به وجود می آیه از لحاظ مسائل تکنیکی می باشه. ما در تلاش ازی هستیم که ظروف و امکاناتی که در مسائل تکنیکی نیاز باشه را به گونه کامل فراهم بسازیم. انشاءالله باز مشکلات در این مورد حل میشه. این ریاست همچنان تاکید بر حل چالش های متقاضیان دارد که پیشتر درخواست هایشان را به این ریاست سپرده بودند، اما نتوانسته بودند گذرنامه هایشان را از این ریاست به دست بیاورند. مسئولان ریاست پاسپورت همچنان می افزایند که بهای ثبت نام آنلاین برای یک گذرنامه در عکاسخانه ها و دیگر دکان ها را 200 افغانی تعیین کردند و از شهروندان می خواهند تا بیشتر از این نپردازند. بانک مرکزی کشور از کمک 32 میلیون دلاری دیگر به افغانستان خبر می دهد. بانک مرکزی اعلام کرده که این کمک به ادامه کمک های بشردوستانه جهانی به افغانستان است که به کابل رسید و به بانک بین المللی کشور تحویل داده شده است. این نهاد با استقبال از این کمک ها از جامعه جهانی خواسته که کمک های خود را از طریق سکتور بانکی به افغانستان گسترش دهند. این 22مین محموله کمکی جامعه جهانی به افغانستان است که به گونه نقدی به بانک مرکزی افغانستان کمک شده است. بیننده مهمترین های این ساعت خبری از یک از سه دو عالم در مهمترین های از جهان. عربستان سعودی اعلام کرده که امسال برای 1 میلیون تن اجازه می دهد تا در مراسم حج شرکت کنند. در حمله موشکی بر یک ایستگاه راه آهن در اوکراین بیش از 50 تن کشته و 10 تن دیگر زخمی شدند. پس از آن که دادگاه عالی پاکستان انحلال پارلمان این کشور را رد کرد، عمران خان نخست وزیر پاکستان گفته که در صورت سزا و برکناری دولت جدید را بر رسمیت نخواهد شناخت. همچنان مقام های ایرانی میگویند سپاه پاسداران یک کشتی خارجی حامل سوخت قاچاق را در خلیج فارس توقیف کرده است. جزئیات بیشتر این همه در این بسته. عربستان سعودی اعلام کرده که امسال برای 1 میلیون تن اجازه می دهد تا در مراسم حج شرکت کنند. رسانه های دولتی عربستان به نقل از مقام های این کشور گزارش دادند که زائران باید زیر 65 سال سن داشته باشند، آزمایش کووید 19 بدهند و به طور کامل در برابر ویروس کرونا واکسین شده باشند. این در حالی است که سال گذشته برای جلوگیری از شیوع ویروس کرونا تنها 60,000 تن از داخل عربستان در مراسم حج اشتراک کرده بودند. یک سال پیش از آن نیز فقط حدود 1,000 تن که از قبل در عربستان سعودی اقامت داشتند برای اشتراک در مراسم حج انتخاب شده بودند. پیش از شیوع ویروس کرونا همساله در حدود 2 میلیون تن برای ادای فریضه حج از سراسر جهان به عربستان سعودی می رفتند.
در حمله موشکی بر یک ایستگاه راه آهن در اوکراین بیش از 50 تن کشته و 10 تن دیگر زخمی شدند. تمام قربانیان غیر نظامیان بودند که می‌خواستند از شهر در شرق اوکراین بیرون شوند، اما هدف حمله موشکی روسیه قرار گرفتند. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین خواستار پاسخ قوی جهانی به این حمله مرگبار شده و گفته که اگر روسیه مجازات نشود، شرارتش متوقف نخواهد شد. همزمان شماری از مقام‌های ارشد اتحادیه اروپا از جمله اورزولا فون رئیس کمیسیون اتحادیه اروپا و جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا عازم کیف پایتخت اوکراین شدند. این حمله با واکنش‌های گسترده جهانی روبرو شده است. با این حال روسیه فعالیت چند بنیاد آلمانی و سازمان جهانی در این کشور را ممنوع کرده است. وزارت دادگستری روسیه اعلام کرده که فعالیت بنیادهای نزدیک به آلمان و سازمانهای عفو بین الملل و دیدبان حقوق بشر در این کشور را متوقف کرده است. پس از آن که دادگاه عالی پاکستان انحلال پارلمان این کشور را رد کرد، عمران خان نخست وزیر پاکستان گفته که در صورت استیضاء و برکناری دولت جدید را به رسمیت نخواهد شناخت. او از مردم خواسته فردا به خیابان‌ها بیایند و علیه دخالت بیگانگان تظاهرات کنند. نخست وزیر پاکستان در یک سخنرانی تلویزیونی از اقدامهایش برای ممانعت رأی عدم اعتماد دفاع کرده و گفته که طرح رأی عدم اعتماد نتیجه دخالت ایالات متحده در سیاست پاکستان است. قرار است امروز پارلمان پاکستان در مورد عمران خان رأی اعتماد بدهد. قرار بود این رأی گیری هفته گذشته برگزار شود، اما پارلمان این کشور به پیشنهاد عمران خان لغو شد، تصمیمی که دادگاه عالی پاکستان آن را نپذیرفت. وزارت خارجه آمریکا ادعای عمران خان در مورد دخالت این کشور در امور داخلی پاکستان را به اساس خوانده است. مقام‌های ایرانی می‌گویند سپاه پاسداران یک کشتی خارجی حامل سوخت قاچاق را در خلیج فارس توقیف کرده است. رئیس کل دادگستری هرمزگان گفته است که این کشتی حامل بیش از 220 هزار لیتر سوخت قاچاق بوده و 11 خدمه خارجی آن هم توقیف شدند. گزارش شده که یک قایق ایرانی هم توقیف شده که حامل 20 هزار لیتر گازوئیل قاچاق بوده و قصد سوخت رسانی به این کشتی خارجی را داشته است. جزئیات در مورد شناسایی کشتی توقیف شده و خدمه آن منتشر نشده است. پیش از این در موارد توقیف کشتی‌ها در خلیج فارس بعد تنش دیپلماتیک میان ایران و کشورهای دیگر منجر شده است. در مهمترین های ورزش امروز هم از طلایی شدن عباس کریمی، این شناگر در 50 متر پروانه مدال طلا به دست آورد و فردا در 50 متر کرال پشت رقابت خواهد کرد. از تیم ملی فوتسال افغانستان، رقابت‌های فوتبال بوندسلیگای آلمان، لیگ برتر فوتبال انگلستان و همچنان لیگ فوتبال لالیگای اسپانیا هم خواهیم گفت. جزئیات بیشتر در این بسته. عباس کریمی شناگر معلول کشور سهمی رقابت‌های جهانی پاراشنای پرتغال را به دست آورد. عباس در رقابت بر سر به دست آوردن کسب سهمی این رقابت‌ها در بخش 50 متر پروانه طلایی شد و با مدال طلا به این رقابت‌ها راه یافت. کریمی قرار است فردا در بخش 50 متر کرال پشت رقابت کند. تیم ملی فوتسال افغانستان فردا نخستین بازی رقابت‌های انتخابی جام ملت‌های آسیا را برابر تاجیکستان برگزار خواهد کرد. افغانستان پیش از این بازی دو دور اردوگاه تمرینی و بازی‌های دوستانه را در ایران و قرقیزستان برگزار کرده است. دومین بازی افغانستان هم دوشنبه همین هفته برابر ازبکستان برگزار خواهد شد و سه‌شنبه نیپال را در پیش دارد. هفته 29 رقابت‌های فوتبال بوندسلیگای آلمان شب گذشته با برگزاری یک بازی آغاز شد. در این بازی بورسیا دورتموند بیرون از خانه به مسافه اشتوتگارت وارد زمین شد که در پایان طلای پوشان دورتموندی با دو گل در این بازی به پیروزی رسیدند. دورتموند با این پیروزی 60 امتیازی شد و همچنان ردیه دوم لیگ را در اختیار دارد. اشتوتگارت هم با 27 امتیاز در ردیه 15 لیگ قرار دارد. در ادامه بازی‌های این لیگ شب 5 بازی برگزار خواهد شد. بایرن مونیخ با 66 امتیاز صدرنشین این لیگ است.
یک بازی هم از هفته 32 لیگ برتر فوتبال انگلستان برگزار شد. در این دیدار نیوکاسل به مساف ولورهمپتون وارد زمین شد که این بازی در پایان با پیروزی 1-0 نیوکاسل به پایان رسید. در ادامه بازی های این هفته در این لیگ هم امشب 5 بازی برگزار خواهد شد. آل هم از وضعیت آب و هوای فردای کابل و چند شهر بزرگ افغانستان و همچنان نرخ ارز ها در بازار امروز کابل بدانید. ممنون که تا حالا بیننده مهمترین های این ساعت خبری از یک بودید. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.